سلام علیکم، چطوری؟ چه خبرها؟ خب آقا مدت هاست که ما میخوایم گوشی آیفون بخریم. الان اومدم مدیا مارکت یا مدیا مارکت که آیفون ها رو ببینیم، بعد رنگاش و قیمتاش اینا رو بهتون نشون بدم، بعد که ببینیم چطوریه. حدس بزنید که من قراره چه رنگی و چه مدل آیفونی رو بخرم. در واقع من هر دفعه که گوشی خریدم یه اتفاقی واسه گوشیم افتاده که خریدم. چند سال پیش که 11 رو خریدم گوشیمون رو دزدیدن که رفتیم خریدیم 7 داشتم. 7 هم که خریدم گوشیم افتاده بود، گوشی قبلیم که 6 بود افتاده بود توی توالت و سوخت، کار نکرد. گفتم تا اتفاقی واسه این گوشی نیفتاده بریم گوشی جدید بخریم. حالا بریم قیمت‌ها رو با هم ببینیم. خب این الان جدا نمیشه نشون بدم. اینجا اطلاعاتش رو نوشته آیفون 13 128 قیمتش گذاشته 35,000 تا. این چیه؟ این 14 128 43,000 تا. این 15 128 52,000 تا. هم جدا نمیشه آدم ببینه، دستش بگیره ببینه چطوریه. بعد اینجا چیه؟ اینجا چی رو داریم؟ 16 رو داریم 128 60,000 تا. این رنگ آبی که دیگه خیلی مد شده. من یکم بین آبی صورتی دو دلم نمیدونم. 16 پلاس 128 68,000 تا. این کدومه؟ این 16 پرو 128 79,000 تا. این چیه؟ این انگار خیلی دیگه تخفیف زده. آیفون 16 پرو مکس 256 95,000 تا. اینجا نوشته اگه ودافون داشته باشی تو 3 تا تقسیط میتونی پرداخت کنی، هر ماه تقریبا 40,000 تا. اینم همینا رو ودافون گذاشته. خب اینم قسمت آیپداشه. اینم رنگش خیلی خوشگله. نمیدونم مال ما کدومشه. اینجا هم نوشته ودافون تخفیف داره، یعنی تخفیف نداره، قسطی میده. PS4 رو گذاشته 36,000 تا. پس 5 کجاست؟ 5 هم میخواستم نشونتون بدم. این PS5 قبلا آیفون رو قسطی میدادن اینجا، ولی چند سالیه که دولت اینجا ممنوع کرد دیگه آیفون رو نمیشه قسطی با کردیت خرید و اینا. حالا ببینیم که چطوریه، چی میخریم. همراه من باشید ببینیم که در نهایت چه گوشی قراره بخریم. بالاخره اومدیم چی بخریم؟ آیفون. بالاخره اومدیم آیفون 16 رو بخریم. الان میخوایم حساب کنیم. منتظر باشید بخرم، باز میکنم به شما نشون میدم. برم قاب و گلس و ایناشم بخرم، قیمت و همه چیشو براتون میذارم. اینجا فروشگاه وطنه. ما خیلی گشتیم، سفیدشو میخواستیم، فقط اینجا سفید داره یا باید آنلاین میخریدیم. ما ترجیح دادیم بیایم اینجا چون قبلا هم از اینجا تبلت و کیبوردمون رو از اینجا خریدیم. خیلی هیجان دارم، خیلی ذوق دارم. ببینیم ویدیوی بعدیا کلی قراره با کیفیت باشه، چون الان با گوشی که میگیرم گوشیم 11. خب این دیگه الان 16 پلاسه. ببینیم چه جوری میشه. خب خریدیمش. آرمین از من سوال بپرس. نشون بده از وطنی. گفت توضیح دادم همه رو از وطنی. این وطنه. گفتم دیگه ما اینجا زیاد خرید کردیم. تبلت گرفتیم، کیبوردش رو گرفتیم، جارو برقی گرفتیم. الان هم که آیفون گرفتیم. خیلی خوشحالم. سفید گرفتیم، گوشی و جدا، اون آداپتورش هم که جدا. حالا باید باز کنم بهتون بگم که قیمتش چجوریه، با ایران مقایسه کنید.
البته از ایران که کلا گرونتره، ولی خب الان آیفون تخفیف زده. بیشترم همه جا رنگ آبی و صورتیش هست، سفیدش اصلا گیر نمیاد. ما هم سفید میخواستیم، بعد دیگه کلی گشتیم، خود نمایندگی همین اپل هم رفتیم، اونا 256 براشون نمونده بود، تو من 256 میخواستم، بخاطر که ویدیو میگیرم خیلی زود پر میشه. بعد دیگه حالا بریم باز کنیم و اینا، ببینیم چجوریه. خیلی دو دل بودم، رنگی هم دوست داشتم اما هیچ وقت آیفون رنگی نخریدم، همیشه یا سفید داشتم یا مشکی، ولی خب ته دلم سفید دوست داشتم. خداش سفید گیرم من. دست شما درد نکنه. خب بریم آیفون عزیز رو وا کنم. بسم الله الرحمن الرحیم. ببینید چقدر قشنگه. خب روشنش کنم. روشنش کنم. مبارکم باشه. خب الان بذارید تا حالا این روشن میشه. خب بسته آمازونمون هم اومد، خواستم براتون آنباکسینگ کنم. وسایل جانبی گوشی رو سفارش دادیم. خب این چیه؟ این مال آیفون 11، گلس آیفون 11. ما قبلا از این قابه. این قابه، آره اشتباه گفتم. بازش کنم. اشتباه گفتم، اشکایی نداره. اوه چه خوشگله. حالا بنظرم این گوشی بهتون نشون بدیم. بعدی چیه؟ مال توی. بله این قاب گوشی جدیده. دستبندیش من یکی فرق داره. مارکت فرق میکنه. زده بود این از اینایی. آره این از ایناییه که حفاظت چیزو میکنه. آره کامرا. آره کامرا رو حفاظت کنه. مثلا اگه بخوره زمین گوشی، این چون یک ذره کلفتره باعث میشه که ضربه نخوره. داره. آره دیگه این هم میتونی که شارژر بزنی و شارژ کنی. بعدی چیه؟ خب این گلسه. این مال کدوممونه؟ اینه همه برندش. آره اینه همه. قبلا ما از این برند گرفتیم، خیلی راضیم، خیلی مقاومتش خیلی خوبه. اینم یکیش برای من، یکیش برای آرمینه. اینم که پایه مکبوکه. خیلی وقت بود میخواستیم اینو سفارش بدیم. چه بامزه است، بعد داره. آره رنگش چه خوشگله. حالا باید بذارم مکبوک رو روش ببینیم که این چطوری دقیقا کار میکنه. حالا بریم برای ادامه ویدیو. خب این پایه این شکلیه. خوبیش اینه که هر چقدر بخوای میتونی بالا پایینش کنی. بعد اینو اینجوری میذاری روش. جنسش هم آلومینیومه. آره خب دیگه مثلا سبک و ایناست. به نظر که خیلی باحالی میاد. حالا باید البته چیز خاصی نداره. خب اینجوری میزنی، هر اندازه‌ای بخوای اندازه گیری میکنی و میذاری و استفاده. باز نکنم روشن نشه. خب الان میخوایم که گلس رو بندازیم. ببینید اینجا کامل توضیح داده که چطوری میتونید نصب کنید. نصبش خیلی بامزه است. یه مدل جدیده که راحت خودتون میتونید نصبش کنید. الان آرمین میندازه رو گوشی، من براتون ویدیو میگیرم ببینید چقدر راحت میتونید گلس رو خودتون بندازید. اوه چه بامزه است. یه لحظه گوشی رو بردار به بچه ها توضیح بدم. میبینید این قشنگ جای دوربین گوشیه. دقیقاً گوشی رو میذارید توش که گوشی هی تکون نخوره. خب میذاریم روش یکی بکشی گلس نصب شد. همین. خب چه بامزه. بالای گوشی خودش معلوم کرده، فقط باید انگشتو بذاری اینجا، انگشتو میذاری اینجا، اینو میکشی خودش دیگه نصب میکنه. باش خب الان ما تمیز باید بکنیم اسکرینو. الان اسکرینو تمیز میکنیم، نصب میکنیم، بهتون نشون میدم که چطوریه. خب الان این پک دستمالشه.
یه دونه اون چسبه. آره اون چسبه، یه دونه خیسشه، یه خشکشم که اینه که تمیز میکنه. خب الان گلس رو نصب کردیم با همین روش. عالی شد. ببینید یه بارکی بدون اینکه یک ذره حبابی چیزی بره توش. بعد ببینید این گلس چقدر گلس کلوفتیه، 9 میله درسته. بعد اینم بهترین نوعشه، واتر پروف، همین نانو و اینا که میگن. ما اگه میخواستیم این گلس رو بیرون بخریم یه چیزی حدود 600-500 لیر قیمتش بود، ولی خب آمازون خریدیم. آمازون خیلی قیمتش خوب بود، 200 لیر درسته؟ 200 لیر 180 لیر. مال من 200 لیر، مال تو 180 لیر. آره 20 لیر تخفیف داشت. حالا بریم که مال منو نصب کنیم. بهتون نشون بگم که چقدر خریدیم ما اینو. خب ببینید ما آیفون رو 16 پلاس گرفتیم، 256 60540 تا. بعد چیزو خریدیم، آداپتور خریدیم درسته؟ 650 تا هم شد اون آداپتورش که واسه یه شارژ گوشی. اینم که هیچی، فقط خواستم اینو بهتون نشون بدم. ببینید از کل پرداختی ما شده 73428 تا. ببینید 12238 تا فقط مالیاتش بوده. حالا بهتون توضیح بدم که چرا ما اینو اینجا خریدیم ایران نخریدیم. خب الان دارم ویدیو رو با موبایل جدید ضبط میکنم. کیفیتش که بگم خیلی خفن باشه. شما هم حتما مقایسه کنید، نظرتون رو کامنت کنید. خب ما با این پولی که دادیم من میتونستم که 128 پرو بگیرم، ولی خب من چون ویدیو میگیرم برام مهم بودش که 256 باشه. یه گزینه دیگه هم این بود که با همین پول ما میتونستیم ایران پرو مکس بگیریم، ولی خب هزینه رجیستری الان حدود 43,000 لیره که منطقی نمی اومد دیگه. بعد کلی بررسی ها تصمیم گرفتیم اینو بگیریم. امیدوارم از ویدیو خوشت اومده باشه. اگه نظری انتقادی داری حتما کامنت بذار. تا تو ویدیوی بعد میبینمتون. خدا نگهدار.